الهی به امید تو. سلام دوستان، خوش آمدید به نیو ویو و خوشحالیم که ما رو همراهی میکنید و در کنار ما دیدن این فیلم های کوتاه خوبی که بر بچه های درجه یک فیلم ساز دارن ارائه میدن از خودشون لذت ببرید در کنار ما هم در کنار شما. سالها پیش من لواسون زندگی میکردم، بعد یه وقتی از سر کار، راه طولانی بود تا تهران نسبتاً، یه وقتی از سر کار برمیگشتم خونه و ماشین رو پارک میکردم، پارکی هم نداشتیم، من تو خیابون پارک میکردم میادم که برم خونه، یه جوونی جلوی ما رو میگرفت. جوون 17 ساله خوش تیپ قد بلند لاغر اندامی البته. اول درباره سینما حرف میزد، ما به وضاحت سعی میکردیم جواب بدیم. بعد دیگه اغلب میآمدن آقای جوون جلوی ما رو میگرفت، میگفت آقا شما همش اینجایید، همه در خونه، این سوالا رو خب بیا جای دیگه، یا اصلا یه وقتایی هم خیلی با بی‌حوصلگی خلاص جوابشو میدادم. گذشت و من جواب دیگه مدتی ندیدم تا اینکه این فیلمی که با هم دیگه دیدیم 10 صبح دیدم که تیتراژ نوشته نویسنده کارگردان علی ثابت قدم مقدم. یه خود برام آشنا اومد، دیدم این که علی مقدم خودمونه، که همون جوون 17 ساله پرشور جذابی که اون موقع‌ها به هر حال برای حالا به هر حال پیدا کردن شاید پاسخ یه تعدادی از پرسش‌هاش زحمت اون راهو به خودش میداد، میامد شاید نمیدونم چند ساعتی معطل میمون تا بنده بیام اونجا یه ماشینی پارک کنم، حالا به هر حال احیانا 2 تا سوال اگه هست اینا رو در واقع بپرسه. ولی خوشحال شدم وقتی دیدم فیلم خوبی به اسم 10 صبح در واقع ساخته شده و کارگردانش همون علی مقدم جوان دوست داشتنی خودمونه. خوشحالم میبینم، خوشحال شدم. خوش اومدی علی جان. حالت چطوره؟ خیلی ممنون. خوب، عالی. ماشاءالله بعد از این سال هم ماشاءالله جذاب‌تر، خوش‌تیپ‌تر همه چی، و بعدش هم فیلمساز شدی، فیلم‌های خوبی کار کردی. شنیدم از دوستان، اینم که دیدم خب دوست داشتم، فیلم خوبی بود. تعریف کن چه خبر از اون دوره به بعد که گفتی ولش کن از این شهاب حسینی هیچی در نمیاد، بعدش چی شد؟ منم سلام میکنم، خیلی خوشحالم که این لحظه در خدمتتون هستم. از اون سالیان خب خیلی خودجوش دوره های کارگردانی و جستجومو ادامه دادم خیلی فراتر و سعی کردم دغدغه هامو تبدیل به فیلم کنم. من اون موقع یادم میاد که خانواده گویا خیلی در سمت و سوی موافقی با تو نبودن. بله. و تصور میکردن که تو احتمالاً داری مثلا یه راهی رو میری که ممکن به آینده ای نرسه و فلان. امروز چی؟ امروز حالشون چطوره با این داستان؟ و اون که اون چالش رو چجوری حل کردی بالاخره با خانواده؟ من اولین فیلمی که کار کردم توی دوره 21 سالگیم بود به اسم ریشه، توی جشنواره فیلم اولین فستیوال بشردوستی جایزه بهترین کارگردانی گرفتم. آفرین. اسمش چی بود؟ ریشه. و چه سالی همون؟ تقریبا فکر میکنم 92 اینا بود. و خانواده رو دعوت کردم توی اختتامیه. وقتی رفتم رو استیج خیلی خوشحال بودم. هم با اولین کار گل رو زدی دیگه. و از اون به بعد ادامه دادی. تحصیلاتت هم مربوطه بود؟ بله، سینما فیلم سازی. کجا؟ واحد 48 کاردانی توی تهران. 10 صبح چندمین کارته؟ 4مین فیلممه. ریشه رو کار کردم، فیلم پرتو که یه مستند بلندی در مورد مازیار پرتو، فیلم بردار سینمای ایران، و 9 صبح کار کردم و 10 صبح. 10 صبح. خب پس بیا راجع به اون قبلی ها اول یه گپی بزنیم، بعد برسیم به 10 صبح. گفتی اولی ریشه بود که جایزه در واقع صلح بشردوستی. بله. اون رو برای بعد فیلم مستند پرتو. بله. چی شد که بعد از اون کار رفتی سراغ مستند بیوگرافی؟ خیلی دغدغه‌ام توی سینما برای کارگردانی این بود که تصویر رو بشناسم، فیلم برداری رو بشناسم، قاب رو بشناسم. سفارش اون کار از کجایی گرفتی؟ نه، خودجوش خودم. خودجوش درباره آقای پرتو؟ بله. ریشه های سینما رو دنبال کردم، آقای فخیمی، آقای پرتو و دیگر دوستان، و فیلم برداریشون خیلی به دلم نشست و تبدیل به دغدغه شد و جالبه. تصمیم گرفتم. چند دقیقه شد؟ تقریبا 1 ساعت و 20 دقیقه. بلنده. بله.
این سیری که در تاریخ بیوگرافی آقای پرتو کردی چقدر به شناخت خودت کمک کرد؟ خیلی عالی بود. من فکر میکنم ما جوونا زمانی میتونیم رشد کنیم که ریشه های این صنعت رو بتونیم با آثارشون ببینیم و این شکلی باعث پیشرفت میشه. این یه حقیقتیه که بالاخره صنعت سینما، حالا البته هنوزم در مملکت ما به نظرم تبدیل به صنعت به معنای واقعی نشد، ولی کلا این یه حقیقتیه که صنعت سینما وارداتیه، یه صنعت وارداتیه. آیا به ریشه های در واقع اصلی تر، حالا مثلا کارهای تاریخ سینما، کارهای کلاسیک تاریخ سینما، اونا رو مد نظر داشتی یا فقط در سیر سینمای خودمون؟ نه همه رو. بله. من خودم کارگردان مورد علاقه‌ام آقای رومن پولانسکیه. بله. و دقت دارم همیشه فیلمایی که میبینم دغدغمه و فکر میکنم که اون لحظه به چی داشته فکر میکرده، دغدغش چی بوده، قاب بندی‌ها و گپ که میزدیم پشت صحنه به گفتی که این در واقع اولین فیلم مستقلت به لحاظ تولید و این حرفا بود. اون ستای دیگر رو چجوری تونستی بودی که در واقع براش سرمایه گذارها رو به نوعی پیدا کنی؟ خیلی از دوستانم کمک گرفتم توی اون آثار، اسپانسر و این شکلی مسیر خیلی سختی بود. یه خودت تعریف کن از این مسیر سخت. بالاخره مورد توجه خیلی هم میتونه قرار بگیره. خیلی جدی نمیگیرن اینکه بیان سرمایه در اختیار تو بذارن و باید خودت ثابت کنی. متاسفانه برای اولش خیلی برای بچه‌ها دغدغه است جور کردن این سرمایه برای فیلم. خیلی باید تلاش کرد. ولی تو میگی اولین 3 تا ساختی، بعد 4می اولین فیلم مستقل خود بود. 3 تا رو بالاخره سر 3 نفر کلا گذاشتی. شوخی می‌کنم، جسارت نباشه. ولی به هر حال اونا رو مجاب کردی که بیان. حالا بعد آخریشو چی شد که خودت تصمیم گرفتی؟ دیگه خسته شدی از اون شرایط؟ بله دوست داشتم اون دغدغه‌مو دیگه خودم. من فکر میکنم ما آدما بابت چیزایی که دوست داریم همیشه هزینه میکنیم. دیدم خب این بهترین هزینه کردن برای چیزیه که دوست دارم. این الان در واقع دومین بخش از یک تریلوژیه، یعنی تو 9 صبح ساختی، 10 صبح بعدش یه دونه هم دارم 8 صبح که بله هنوز 8 صبح هم نساختی؟ نه هنوز. پس این 3 تا در کنار هم در واقع تعریف میشه، قرار میگیره تقریبا. شما فکر میکنم یه سری اتفاقات توی ساعت خاصی میفته توی زندگی و از کجا گرفتم این اسم ساعت توی این 3 تا کارم باشه. ربط موضوعی داره با هم دیگه؟ تقریبا. مسئله اینه که یا یکی قراره بیاد یا یکی بوده و رفته. خب درباره 10 صبح بگو. یه روزی توی ماشین نشسته بودم، یه ترکی از خانم لیدی گاگا از آلبوم جوانشون به اسم ترک پرفکت لوژن اونو گوش دادم. خیلی برام جالب بود متن موسیقی در مورد این یعنی اون موسیقی در مورد این بود که بین عشق و توهم یه تار مو فاصله است و دغدغه‌ام شد که ادامه بدم موضوع. از خانم لیدی گاگا ایده گرفت. بله. حق رایتش بهش پرداخت. یه تیکه از موزیکش هم توی فیلم 10 صبح هست. خیلی جالب بود. من دیدم که خانم حاتمی هم خیلی بازی خیلی خوبی کرد از فیلم شما. البته این به هر حال جای تقدیر داره برای بچه‌های حرفه‌ای سینما که بعضا وقت میذارن و واقعا حضور پیدا میکنن در یه سری از کارهایی که من خودم البته این کار رو سعی میکنم در حیطه فیلمسازای فیلم بلند اولشون رو در آنها بسازن انجام بدم، ولی اینکه دوستان دیگه میرن در البته کوتاه کار کردم ولی خب دوستان دیگه این کارو میکنن، اینم جای تقدیر و تشکره. با خانم حاتمی چطوری بود وضعیت به عنوان بازیگر حرفه‌ای و خیلی هم نتیجه خوبی داشت نظر؟ بله من خیلی راضی بودم، خیلی بازیگر باهوش. ایشونو چجوری مجاب کردین که تو کارتون باشن؟ والا قرار بود اولین فیلمو با خانم آسایش ویشکا کار کنیم که نتونستیم. حالا من این قسمتشو میگم بچه‌ها نذارن که بعداً ای خانم حاتمی دیدن ناراحت نشه.
ولی ایشون آفیش بودن، موهای بلندی داشتن و من دوست داشتم موهای بازیگرم کوتاه باشه و فکر کردم که خانم حاتمی جدا از اینکه بازی خوبی دارن، به لحاظ فیزیکی همون کاراکتریه که من توی ذهنمه. چطور تونستین به هر حال بازیگر حرفه‌ای وقتی به هر حال کار کردن باشه مقتضیات و یا مختصات خاصی داره؟ اینه که با از اون به عنوان یک کارگردان جوان چجوری با یه بازیگر حرفه‌ای تعامل داشت؟ من فیلمنامه‌مو براشون فرستادم، لطف کردن خوندن، برای خودشون هم دغدغه شد. طی جلساتی که با هم داشتیم در مورد اندیشه فیلمنامه خیلی با هم صحبت می‌کردیم و تقریبا اکثر پلانا رو تک برداشت می‌گرفتیم. خیلی باهوش بودن. صحبت دستمزد که نشد؟ نه، لطف کردن، محبت کردن، درک کردن سینمای کوتاه و معرفت داشتن و ممنونم ازش. این جالبه. چقدر طول کشید؟ چند روز طول کشید فیلم برداریتون؟ تصویر برداری 4 روز طول کشید و تیم خیلی حرفه‌ای کنار من بودن. آقای مرتضی نجفی مدیر فیلم برداریم بودن. قابایی که میخواستم و دغدغه‌ای که داشتم به بهترین شکل به تصویر میکشیدن. جایی فرستادی فیلمو؟ بعد توی فستیوال لس آنجلس سینفست سلکت شد، هالیوود اسکرینگز سلکت شد فیلم و توی 35مین فیلم کوتاه تهرانم فیلم راه پیدا کرد. نتیجه خوبی هم گرفتی ازش؟ خوب بودش، خیلی خوب بوده. جالب بود. الان علی جان، حالا که این مسیر رو به حال شروع کردی، ما وقتی که هنوز وارد یه مسیری نشدیم ممکنه یه سری تصورات خودمون نسبت به اون خط سیاه که همش طرفای خوبش رو ببینیم، ولی وقتی وارد میشیم با یه واقعیت‌های آدم مواجه میشه که بالاخره ممکنه قبلا بهش فکر نکرده باشه. تصورت با این چیزی که الان امروز داری لمسش میکنی چقدر همخوانی داره از سینما، در سینمای ایران و اون که بالاخره تو میخوای این بستر برای رشد کردن خودت در واقع انتخاب کردی؟ من یه تعریفی از سینما دارم، اینطوری سوالتون رو جواب بدم فکر میکنم بتونم منظورم برسونم. من فکر میکنم که توی زندگی واقعی اگه بخوام خیلی فکر کنم شاید خیلی دچار افسردگی بشم با شرایطی که به هر حال هست، اما فکر میکنم سینما تنها بستریه که آدم هر کاری دلش میخواد میتونه توش بکنه، آدم بکشه، خلق کنه، از عشق صحبت کنه و یکم واقعی تر، خیلی درگیر اتفاقات بیرون سعی میکنم فکر نکنم. گریزگاهه سینما برات؟ آخه داره تمام ماجراش از دنیای بیرونش میگیره، جای امن‌تریه به نظر، ولی نمیشه یعنی تو باید نسبت به بیرون حساس باشی که بتونی بعد بیاری در جهان سینما اونو خلقش کنی. ایده ده صبح از کجا اومدی؟ حسش چی بود؟ خودت نوشته بودی دیگه درسته؟ زمانی که من اون ترک رو از خانم گاگا گوش دادم، خب اون ترک رو ادامه دادم و فکر کردم که حالا یک کسی که آیا تجربه شخصی هم در این ماجرا دخیل بوده یا نه؟ یا صرفاً انتهای فیلم یا احساس کردی لیدی گاگا داره میگه جانا سخن از زبان ما میگویی و بریم بنویسیم؟ احساس کردم ته ترک پرفکت لوژن اگه بیام کاراکترمو دقیقاً بکشم، حالا اون عشقو، و مقابله کنه با اون صحنه‌ای که سکانسی که یه دختر دیگه نشسته، دوچار یه سوال بزرگتری میشه که آیا واقعا بهش خیانت شده یا این عشقی که بوده هر روز 10 صبح میرفته سر خاک معشوقش واقعی بوده. نقطه قوت فیلم تو چی شنیدی؟ نقطه ضعف فیلم تو چی شنیدی از کسانی که در واقع دیدن؟ بازی خوب خاطر حاتمی. نقطه قوت؟ بله. نقطه ضعف؟ توی روایت یه جاهایی گفتن کمه، ولی من خواستم خیلی مختصر کار کنم. نتیجه راضیت کرده؟ خدا رو شکر. آره. پس رو به رشدی، خدا رو شکر. خوبه این دفعه دیگه بعد از مدت ها سورپرایز شدیم ما اینجوری. حالا به هر حال ان شاءالله همینجوری رو عرصه‌های بالاتر برسیم. متشکرم. به هر حال به عنوان یک کسی جوونی که من دیگه یادمه که ماجرا در مورد تو اینجوری بود که یه ایده و یه علاقه و یه شوری در تو بود
که تو برای این شور یه مجرا پیدا کردی، در واقع اون رو در مسیرش هدایت کردی. برای شروع این ریل گذاری که خیلی دغدغه خیلی از برای بچه‌های علاقه‌مند به سینماست، چون وقتی هم فکر کنن علاقه به سینما صرفا کافیه، یعنی میگی آقا مثلا شما خب چی میگی، من خیلی علاقه دارم، درسته، ولی خب این چجوری میشه؟ چی داری بهشون بگی که مثلا فکر کنی به دردشون بخوره؟ برای ریل گذاری اون هدفی که داری دنبال میکنی و اون اولین قدمی که میخوای برداری. من فکر میکنم با این اندیشه اگه بیان جلو که زندگی راهی برای رسیدن نیست، قرار نیست، من خودم این شکلی دیدم، مسیریه برای پیمودن، از اینکه اون دغدغه ها رو بتونن تبدیل به فیلم کنن و از اون مسیر لذت ببرن، نتیجه مطلوبی میگیرن و پیشرفت توی تداوم داشته باشه. کلا دغدغه من بودن اصلا ویژگی برای کارگردان حساب میشه یا خیلی هم تأثیری به نظرتون نداره؟ یعنی آدمی میتونه اساسا خیلی دغدغه من نباشه ولی فیلم بسازه. من فکر میکنم اثر خوب در نیاد ازش، یعنی به عنوان یک کارگردان خیلی باید دغدغه مسئله داشته باشه تا بتونه اون آثار رو خلقش کنه. پس لازمه. بله. من اینطوری یاد گرفتم. بودن آخه درد داره، زجر داره، یه وقتایی قصه داره، افسردگی داره، خیلی شاید حوصله‌شو نداشته باشه. نه، خیلی وقتا من خودم فکر میکنم کاشکی توی یه رشته‌ای دیگه بودم، هر چقدر بیشتر میبینی بیشتر درک میکنی، زود به این نتیجه نرسیدی؟ بیشتر میشه. به هر حال برات آرزوی موفقیت میکنم علی جان. این برای من جالب بود امروز. من نکته جالبی که خوشحال شدم جوانی رو یک روزی در یک شروعی دیدم، امروز اون جوان با یک شعوری که به شعورش اضافه کرده به هر حال در خیلی فیلمسازان جوان الان قابل مطرح شدن هست. برنامه بعدی فیلم بلنده؟ یه فیلمنامه بلند دارم ولی میخوام فیلم 8 صبح هم بسازم و بعد دیگه آماده بشم برای خلاصه کار به اونجا نرسه مثل طرف که گفت آقا من نمیدونم ساعت 11 بود با یه نفر قرار داشتم مثلا ساعت 1 با 11 نفر. انقدر این 8 صبح 10 صبح 11 12 اینا رو همچین اگه میخواد ادامه بده یه دونه من بیام بازی کنم. من مثلا 7 اینا خوبه. واقعا موفق باش. کی اونو برنامه داری؟ فکر میکنم تا سال دیگه. پولش آماده است؟ باید دوباره تلاش کنم دیگه. من در مورد این که گفتین شما بازی کنین یه تعریفی از سینما دارم. من فکر میکنم سینما برشی از زندگیه و با شما کار کردن برشی از یه کیک خوشمزه است. لطفاً شما همچین نه اونایی که بردن خیلی راضی نبودن. اول به نظر خیلی خوشمزه میومد ولی یهو دیدن رفتن اوه نه خیلی تند و تیز و بگذاری ولش کن. خیلی خوشحال شدم علی جان. مرسی از شما که با ما همراه بودین. فیلم 10 صبح رو با هم دیدیم، فیلم خوبی بود. این روند رو دوستان امیدوارم که ادامه پیدا بکنه. همین مسئولیتی رو در واقع به عهده ما میذاره، مبنی بر اینکه حواسمون باشه که چه جور فیلم‌هایی رو می‌خوایم در واقع در کاتگوری به نوعی معرفی قرار بدیم و در این حال داره یه خط مشی جالبی هم نشون میده که از یک لول استانداردی به هر حال اون فیلم ها باید حتما برخوردار باشه. من از این فرصت استفاده میکنم 2 تا مطلب دیگه هم میگم که یکی این که در واقع خب حالا این برنامه اساسا بنا بر همین ماجرا تعریف شده که بتونه معرف فیلمسازهای جوان و اندیشه های تازه و نو توی این عرصه باشه، ولی خب اون گام اول رو حتما انتظار این هستش که خود اون دوستان عزیزی که میخوان قدم در این راه بذارن برداشته باشن و حتما از یک استاندارد نسبی برخوردار باشه. حالا خوشبختانه این فیلمایی که به خصوص تو این دوره من دارم میبینم همشون از استاندارد نسبی خوبی برخوردار هستن و راحت روایت شدن، دنبال به هر حال خودنمایی کارگردان یا تکنیک یا این چیزا نبودن و قصه هاشون خیلی جالب و ساده و روان روایت کردن. من نمیدونم این میگن سادگی یعنی سینما یا سینما یعنی سادگی، اینو من هنوز نفهمیدم. منم با فکر کنم. خیلی خب انشالله هم دیگه بازم ببینیم. قربون شما، در پناه لطف خدا باشید. مرسی علی جون. مرسی. دمت گرم.